پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله فرمودن یه روزی میاد لا یبقی من الاسلام الا اسمه، همه جای دنیا اسم اسلام هست، ولا یبقی من القرآن الا درسه، قرآن میخونن، همه جا قرآن میخونن، اما عمل به اسلام یعنی اونجوری که پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله عمل کردن و فرمودن اونجوری آیا 1% تو کشورهای اسلامی شبیه به اون هست؟ گمان نکنم. خانم‌های جوان، نوجوان، چه تو حوزه ها، چه توی دانشگاه ها، چه تو مدارس، چه خودشون فرهنگی هن، کتاب میخونن. ببینید تاریخ پیغمبر رو، ببینید قصه های پیغمبر صلی الله علیه و آله.